دوره صفوی از مهمترین ادوار تاریخ ایران به شمار می آید، چرا که با گذشت 900 سال پس از انقراض شاهنشاهی ساسانی، یک دولت متمرکز ایرانی توانست بر سراسر ایران آن روزگار فرمانروایی نماید. بعد از اسلام حکومت‌های ایرانی مانند طاهریان، صفاریان، سامانیان، آل بویه و آل زیار روی کار آمدند، اما هیچ کدام نتوانستند تمام ایران را زیر پوشش خود قرار دهند و میان تمام نواحی و مناطق جغرافیایی ایران در آن دوران یک پارچگی پدید آورند. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. بیشتر از 15 کتاب منابع ما در این ویدیو می باشند که به صورت چند اسلاید داخل ویدیو براتون میذاریم. ایران و جهان از مغول تا قاجاریه، تاریخ سیاسی و اجتماعی ایران در عصر صفوی، تاریخ صفویه، تاریخ ادبیات ایران از آغاز عهد صفوی تا زمان حاضر، تاریخ ایران از مغول تا افشاریه، پیدایش دولت صفوی، تشکیل شاهنشاهی صفوی، ایران عصر صفوی، اسلام در ایران از هجرت تا پایان قرن 9 هجری، صفویان در گذرگاه تاریخ، فتوحات شاهی، تحقیقاتی در تاریخ ایران عصر صفوی، زندگانی شاه عباس اول، تاریخ نگاری عصر صفویه و شناخت منابع و مآخذ، شیخ صفی و تبارش، تاریخ تحولات سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی ایران در دوره صفویه. اگر محتوای این کانال را دوست دارید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمان که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع شوید و تشریف بیارید و ویدیو رو تماشا کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حالا بریم سراغ قسمت دوم تاریخ صفویان. راستی قبل از اینکه بریم سراغ قسمت دوم، پیشنهاد میکنم برگردید و ویدیوی قبلی که قسمت اول صفویان رو ببینید برای اینکه بهتر و از ابتدا با سلسله صفویه آشنا بشیم. شیخ صفی الدین اردبیلی در سال 650 هجری قمری در کلخرام به دنیا آمد و در 6 سالگی پدرش را از دست می‌دهد. او بیشتر علاقه به عزلت و گوشه‌نشینی دارد و از معاشرت با مردم پرهیز می‌کند. صفی الدین در عین اشتغال به مقدمات علوم رسمی تمایلی به پارسایی و ریاضت یافت و به روزه‌داری و شب زنده‌داری روی آورد. قرآن را از بر کرد، در فرایض و سنن وقوف تمام یافت، چنانکه از لغات عربی و پارسی و ترکی و مغولی هم بهره‌مند گشت. هر روز قدرت و شوکت شیخ زیاد می‌شد تا جایی که امیر چوپان امیرالامرای کل ایلخانان از مریدان او می‌شود و سلطان ابوسعید و دیگر بزرگان مملکت به خانقاه او رفت و آمد داشتند. صفی الدین در اواخر عمر پسر شیخ صدرالدین موسی رو جانشین خودش میکنه. اونم بساط ارشاد پدرش رو که روز به روز گسترده‌تر و بارونق‌تر میشه رو سرپرستی میکنه. اونی ظاهراً بر مذهب پدر یعنی مذهب شافعی بوده. دوران زندگانی صدرالدین از سال 704 تا 794 هجری قمری و به ویژه ایام جوانی او صرف مبارزات سیاسی با حاکم مغولی ملک اشرف چوپان میشه و مدتی را نیز در تبریز در حبس بوده. صدرالدین در اواخر عمر پسرش علاءالدین علی را که به سلطان خواجه علی سیاهپوش شهرت داشته به جانشینی خودش انتخاب میکنه. تیمور پس از غلبه بر بایزید عثمانی هنگام مراجعت در اردبیل خواجه علی را ملاقات میکنه. دیدار او چنان تأثیری در تیمور میذاره که دستور میده دهات و اراضی زیادی را به عنوان وقف به خاندان صفوی منتقل کنند و حتی اگه مجرمی به خانقاه اونا پناهنده بشه کسی متعرض اون نشه. برام معتقد است که خواجه علی نوه صفی الدین اولین کسی بوده که اعتقادی راسخ به اصول تشیع ابراز داشته و در خواب با ائمه صحبت نموده است و نوه او جنید و نبیرش حیدر نخستین اشخاصی بودند که عقیده خود را اظهار داشته و تیغ در کف در میدان جنگ مرگ را استقبال نمودند. خواجه علی در اواخر عمر با پسرش شیخ ابراهیم به حج رفت و در بازگشت از سفر در بین راه مریض شد و در سال 832 قمری درگذشت و پسر خود را جانشین خود قرار داد.
شیخ ابراهیم بعد از فوت پدر به اردبیل آمده بر سجاده امامت نشست. در روزگار شیخ ابراهیم اتفاق مهمی رخ نمیده. این دوره مطابق با دوره شاهرخ تیموری در شرق و قراقیونلوهای آذربایجان و عراق بوده که هر دوشون متمرکز و خواهان گسترش بودند. آرامشی که در زمان شیخ ابراهیم به وجود میاد در زمان پسرش سلطان جنید که جانشین شیخ ابراهیم میشه به نقطه اوج میرسه. در زمان اونه که این فرقه قدرت میابه و میتونه ادعای خود را نسبت به تاج و تخت ایران علنا ابراز کنه. از این پس تبلیغات مذهبی که به صورت صلح‌جویانه انجام میگرفته جای خودش رو به تبلیغات سیاسی میده. مخصوصا که توانسته بودند سپاهی از مریدان و طرفداران خودشون جمع کنن و با اتکاب این سپاه وارد صحنه نبرد سیاسی بشن. در حقیقت اون بود که فکر تبلیغات صلح‌جویانه‌ای که تا به حال از طرف ائمه علیه السلام و پیروانشون دنبال میشده رو رها میکنه و دست به حملات سیاسی و نظامی میزنه. هرج و مرجی که پس از مرگ شاهرخ میرزا شاهزاده تیموری در ایران و عراق روی داد به وی اجازه داد که نقشه‌های سیاسی و نظامی خود را دنبال کنند و به علت شهرت خود و خانواده‌اش که در تقوا معروفیتی داشت عده زیادی از مریدان این خاندان به اردبیل شتافتند و شیخ جنید توانست در این شهر حکومتی به نفع خود تشکیل دهد. همین امر سبب وحشت و اضطراب شاهزادگان قراقینلو که در نواحی باختری ایران حکومت می‌کردند شد. جهانشاه پادشاه قراقیونلو شیخ جنید را مجبور میکنه که اردبیل رو ترک کنه و اگه این درخواست رو انجام نده اردبیل رو ویران کنه. جنید به همراهی عده‌ای از صوفیان طریقت صفویه اردبیل رو ترک میکنه. شیخ جنید پس از مدتی سرگردانی نزد اوزون حسن شاه آقایونلو به دیار بکر میره. اوزون حسن به علت کینه‌ای که نسبت به خاندان قراقیونلوها داشت از او پذیرایی خوبی انجام میده. جنید 3 سال در دیاربکر که تختگاه اوزون حسن بود به سر برد و اوزون حسن خواهر خود خدیجه بیگم را به ازدواج او درآورد. سپس جنید به تراوزان حمله کرده و آنجا را غارت کرد و با غنایم و اسیران بسیار برگشت. اتحاد اوزون حسن و شیخ جنید قدرت خاندان صفوی را چند برابر کرد و از این پس از نظر مذهبی و سیاسی می توانستند ادعای خود را نسبت به تاج و تخت ابراز دارند. به این جهت پس از چندی شیخ جنید به اردبیل بازگشت و یک سپاه 10,000 نفری از صوفیان مرید خود مجهز ساخت و بر ضد شیروانشاه پادشاه شروان وارد جنگ شد. ولی در این جنگ شیخ جنید به قتل رسید. سلطان جنید از خدیجه خانم خواهر اوزون حسن صاحب پسری میشه که در تاریخ صفویه به سلطان حیدر مشهوره. در زمان اونه که تمایل زیادی به شیعه در این طریقت پدید میاد. سلطان حیدر در زمان قتل پدر در سالهای کودکیش به سر میبره، اما پس از چندی با فتح تبریز توسط اوزون حسن تحت تعلیم و نوازش او قرار میگیره و این مناسبات به جایی میرسه که اوزون حسن دختر خود حلیمه بیگی آقا رو که ملقب به علمشاه بیگم بوده رو به عقد سلطان حیدر در میاره. پس از فوت اوزون حسن و به سلطنت رسیدن سلطان یعقوب روابط شیخ حیدر و آقایونلوها تیره شد، به طوری که شیخ مجبور شد با پیروان خود دیاربکر را ترک گوید. شیخ برای انتقام خون پدر به فکر حمله به شیروان افتاد و سپاهی از طرفداران خود تجهیز کرد و برای مشخص کردن طرفداران خود دستور داد که کلاهی قرمز بر سر آنها بگذارند. ابداع کلاه قرمز و موظف ساختن مریدان به استفاده از آن از تدبیرهای خاص شیخ حیدر است و این امر نشان می‌دهد که حیدر به اهمیت یک نواختی لباس در نیروهای نظامی واقف گردیده و می‌خواسته مریدانش را در ظاهر به نوعی متحدالشکل سازد. این کلاه قرمز نشونه تشیع هم بوده. به گفته کتاب عالم‌آرای عباسی شیخ حیدر در رؤیایی دستور میگیره که طرفداران خودش رو با تاجی 12 گوشه به نشانه 12 امام شیعه از بقیه متمایز کنه. این کلاه به رنگ سرخ بود و چون به زبان ترکی سرخ را قزل میگفتن، افرادی که این کلاه را بر سر داشتن به نام قزلباش یا سرخ سر معروف شدند و به همین جهت سپاهیان شیخ حیدر به نام قزلباش شناخته شدند. اگر محتوای این کانال را دوست داشتید و تا به حال کانال را سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید
تا زمانی که ویدیوی جدید منتشر میشه از اون مطلع بشید. پس از مجهز ساختن سپاه، پسر بزرگ خود سلطان علی را به جای خویش گماشت و با 12,000 نفر قزلباش از راه شیروان روانه چرکس و داغستان گردید و در تبرسران نزدیک شیروان با فرخ یسار پسر خلیل سلطان روبرو شد. چون شیروانشاه یارای مقاومت نداشت، نامه‌ای به سلطان یعقوب پادشاه آقایلو نوشت که سلطان حیدر تصمیم به تشکیل حکومتی مستقل و خودمختار گرفته است و با سپاهی به شیروان حمله نموده اگر بتواند آنجا را تصاحب کند به آذربایجان حمله خواهد برد. سلطان یعقوب برای خاتمه دادن به تحرکات خاندان صفوی سلمان بیک نامی رو با 4,000 نفر به کمک شیروانشاه میفرسته. به علت زیادی سپاه دشمن سلطان حیدر شکست میخوره و در سال 893 هجری به قتل میرسه و طرفدارانش هم پراکنده میشن. جسد وی در تبرسران مدفون میشه. پس از مرگ سلطان حیدر خانواده‌اش به امر سلطان یعقوب به استخر فارس منتقل میشن و مدت 4 سال و نیم در آن شهر زندانی بودند. اما در دوران سلطنت رستم بیک اون دستور میده تا اسرا را آزاد و به اردبیل منتقل کنند. که علت این امر قصد رستم برای استفاده از نفوذ معنوی خاندان صفوی بوده. بایسانقور پسر یعقوب با طغیان رستم پسر مقصود بیک روبرو شد. سلطان علی با شکوه فراوان وارد تبریز شد و در رأس نیروی مرکب از پشتیبانان خود و سربازان آقایلو به رهبری آیب سلطان مأمور جنگ با بایسانقور شد. در این جنگ بایسانقور کشته شد. سلطان علی با پیروزی وارد تبریز گردید. اما همین که خطر مرتفع گشت، رستم از نفوذ عمه‌زادگان به وحشت افتاد و سپاهی را برای سرکوبی آنان فرستاد. در این جنگ سلطان علی به قتل رسید و ابراهیم و اسماعیل را مریدان مخفی کردند. اسماعیل را مریدان از آذربایجان بیرون برده و به گیلان رساندند. اسماعیل در این سالها تحت حمایت و تعلیم کارکیا میرزا علی قرار داشت و چند امارت را به او اختصاص داده بود و مولانا شمس الدین لاهیجی به عنوان آموزگار او به کار گماشته شد. ظاهراً از خاندان صفویه نخستین کسی که ادعای سیادت میکنه و نسب جد خود شیخ صفی‌الدین اردبیلی را به امام موسی کاظم میرسونه شیخ حیدر پدر شاه اسماعیل اول بوده و از اون پس پادشاهان این سلسله نیز خودشون رو از اولاد حضرت علی میشمرن. اما این نسبنامه اساس درستی نداره و تحقیقات جدید ثابت کرده که فیروز شاه زرین کلاه جد هفتم شیخ صفی‌الدین از کردستان در حدود سال 569 قمری به آذربایجان اومده و اجداد صفوی اصالتاً ایرانی بوده و به زبان آذری سخن میگفتند. صفویان همین که با استفاده از نیروی پویای یک ایدئولوژی خاص به قدرت دست یافتند، عمداً به محو کردن شواهدی در مورد منشأ خود دست دادند که ممکن بود باعث ضعف کارایی این ایدئولوژی شود و پایه‌هایی را که این ایدئولوژی بر آن استوار بود مورد سؤال قرار دهد. برای درک اینکه صفویه چرا و چگونه شواهد در مورد منشأ خود را تحریف کردند، ابتدا باید در مورد ادعای صفویه و پایه‌هایی که قدرت شاهان صفوی بر آن استوار بود اطلاع کافی داشته باشیم. قدرت شاهان صفوی بر 3 پایه مشخص استوار بوده. اول، نظریه حق الهی پادشاهان ایرانی و این حق بر این اساس مبتنی بوده که این پادشاهان از فر ایزدی برخوردارند. این نظریه باستانی که متعلق به دوران قبل از اسلام بوده با تمام شکوه قبلیش به کار گرفته شد و در هیئت جدید آن که فرمانروا سایه خدا بر روی زمین ظل الله فی الارض است مجددا ظاهر شد. دوم اینکه ادعای شاهان صفوی بود مبنی بر اینکه آنان نماینده حضرت مهدی بر روی زمین هستند که 12مین و آخرین امام شیعیان اثناعشری است که از دیدگان غایب میشه و بازگشت وی پیام آور روز داوریه. سوم، مقام پادشاهان صفوی به عنوان مرشد کامل پیروان طریقت صوفیه که به نام صفویه شناخته میشدند. شاه طهماسب اول فردی به نام ابوالفتح حسینی را می‌گمارد تا از روی کتاب صفة الصفا
نوشته ابن بزاز که در شرح حالات و کرامات صفویه خاصه شیخ صفی‌الدین اردبیلی نوشته شده مجموعه‌ای تحریر و تنظیم نماید. وی نیز تحریری از صفت و صفا همراه با تحریفاتی در آن ترتیب می‌دهد که بنابر پاره‌ای نظرات به منظور نسبت دادن خاندان صفوی به سادات و ائمه شیعه و از بین بردن آثار و شواهد دال بر سنی بودن افراد پیشین این خاندان بوده است. گفته شده است که وی کلمه سید و شیعه را در آغاز اسامی فرزندان شیخ صفی‌الدین افزود. ابوالفتح به امر شاه طهماسب اول با تجدید نظر در این کتاب شرح حال برخی از افراد خاندان صفوی تا طهماسب اول را بدان افزود. به هر حال چون دودمان صفویان بر سریر شاهنشاهی ایران مستقر میشن، خودشون را به سلسله سادات منتسب میکنن و گویا نسبت شیخ صفی‌الدین را با 21 پشت به امام هفتم شیعیان امام موسی کاظم میرسوندن. اکنون ثابت شده که این افسانه بعدها پدید اومده و تاریخ پیدایش آن پس از اواسط قرن نهم هجریه و به تازگی احمد کسروی محقق ایرانی حدس زده که خاندان صفویه اصالتاً کرد بودند و مورخ ترک زکی توغان نیز این نظر را تایید کرده. به هر حال صفویان که در اردبیل آذربایجان میزیستند به ترکی گرایش پیدا میکنند و در نیمه دوم قرن 15 میلادی یا 9 هجری زبان مادریشون آذربایجانی بوده. شاه اسماعیل به زبان آذربایجانی شعر میگفته و تخلصش هم خطایی بوده. کسروی در خصوص مذهب و زبان صفویان معتقد است شیخ صفی نیای بزرگ صفویان سنی بوده. شیخ صفی در زمان خود سید نبوده، به این معنی که نه کسی او را به سیدی می شناخته و نه او چنین تباری به خود می بسته. این پس از مرگ او بوده که پسرش صدرالدین به هوس سیدی افتاده و با خواب و کوشش مریدان چنین تباری را برای خود ساخته است. همچنین شیخ صفی و پدرانش تا آنجا که می دانیم از بومیان آذربایجان و زبان ایشان آذری بوده و ترکی که شاه اسماعیل با آن شعر می سروده سپس در آن خاندان رواج یافته. به طور کل باید بگیم که از شیخ صفی تا شاه اسماعیل که 200 سال کم و بیش گذشته در خاندان صفوی 3 دگرگونی رخ داده. اولا شیخ سید نبوده و نبیرگان او سید شدند. دوما شیخ سنی بوده و نبیره او شاه اسماعیل شیعی سنی کش در اومده. سوما شیخ فارسی زبان بوده و بازماندگان او ترکی رو پذیرفتند. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال رو پسندیدید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و اگه یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمان که ویدیوی جدیدی منتشر شد از اون مطلع شوید. لطفاً ویدیو را لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری رو از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. پیشنهاد میکنم ویدیوی بعدی که قسمت 3 صفوی هست رو هم از دست ندهید. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیوی بعدی.